سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم دلتون از قصه دنیا خالی باشه و اتفاقات خوب و قشنگی در انتظارتون باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. صوفی ار باده به اندازه خورد نوشش باد، ورنه اندیشه این کار فراموشش باد. آن که یک جرعه می از دست تواند دادن، دست با شاهد مقصود در آغوشش باد. پیر ما گفت خطا بر قلم صنع نرفت، آفرین بر نظر پاک خطا پوشش باد. شاه ترکان سخن مدعیان می شنود، شرمی از مظلمه خون سیاووشش باد. گرچه از کبر سخن با من درویش نگفت، جان فدای شکرین پسته خاموشش باد. چشمم از آینه داران خط و خالش گشت، لبم از بوسه ربایان بر و دوشش باد. نرگس مست نوازش کن مردم دارش، خون عاشق به قدح گر بخورد نوشش باد. به غلامی تو مشهور جهان شد حافظ، حلقه بندگی زلف تو در گوشش باد. خب دوستان، حافظ میگه اعتدال داشتن، عدم افراط و تفرید در تمام امور زندگی خیلی خوبه و باید سرلوحه زندگیتون قرار بدید. حرص و طمع زیاد انسان رو دچار گرفتاری میکنه و صراحتاً داره بهتون تذکر میده که از زیاده روی و یا سهلنگاری در یه سری امور خودداری بکنید که به نفع شما نیست و اتفاقات و حوادثی که برای ما پیش میاد حتما خیر و صلاحی از طرف خداوند برای بندگانش هست و هیچ اشتباهی در آفرینش خداوند وجود نداره. پس بهتر از بخت و اقبالتون شکایت نکنید و ناراضی نباشید. اگر دست بخشنده داشته باشید و بخشی از مالتون رو در راه خدا انفاق بکنید، بدونید که چندین برابرش به شما برمیگرده. بهتر واقع‌بین باشید، امیدوار باشید و هوشیاری و زرنگی خودتون رو از دست ندید. گاهی وقتها ادعای مظلومیت میکنید در حالی که خواسته یا ناخواسته در حق دیگران ظلم هم کردید و به این موضوع فکرم نمی کنید. مردمدار باشید و به قول معروف با خدا باش تا پادشاهی بکنید. از خطای دیگران بگذرید و اگر کاری از دستتون برمیاد انجام بدید تا در نزد خداوند عزیز و بلند مرتبه باشید. نیتی که دارید نیت خوب و خیری هست و انجام شدنش حتمیه، فقط باید کمی صبوری بکنید، حوصله داشته باشید و اگر به خداوند همه چیز رو واگذار بکنید بدونید که بهترین ها براتون رقم میخوره. زندگی به زودی به روی شما لبخند میزنه و درهای امید و امیدواری به روی شما باز میشه. ستاره اقبال شما در مرداد ماه هست و اتفاقات خوبی در انتظارتون هست. اگر نیت خرید و فروش دارید، هم خرید هم فروش براتون عالیه و تغییر مکان و تغییر شغل هم براتون اتفاق میفته. اگر هم برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم ازدواج با کمی تأخیر براتون انجام میشه ولی طلاق حتمی هست. دوستان، باید بدونید که تنها راه کشف محدودیت‌های شما رفتن به سمت اونهاست، یعنی به سمت چیزهایی که فکر می‌کنید برای شما ناممکن هستن.
به سمت چیزهایی که ازش ترس دارید. باید به دل ترس هاتون برید، بهشون غلبه کنید، گام بردارید و بدونید که پیروزی از آن شما هست. یه مدت کوتاهی هست که احساس بیماری میکنید و این موضوع شما رو نگران کرده. نگرانی شما بیهوده است. علاج بیماریتون، علاج این احساستون، احساس بیماریتون در دستای خود شما هست و نیازی به پزشک و مصرف دارو ندارید. کمی به تفریحات سالم بپردازید، به شادی رو بیارید، به دل طبیعت برید، موزیک گوش بدید، از طعنه و حرفهای بیهوده اطرافیانتون ناراحت نشید و همونطور که میدونید زندگی افرادی که شما رو دوست دارن هم به شما وابسته است، به سلامت روح و روان شما وابسته است. پس کمی هم به خودتون فکر بکنید، به سلامت روح و جسمتون فکر بکنید و زندگی رو ساده بگیرید، به همین راحتی. دوستان، حافظ میگه در مورد این نیت خیلی فکر میکنید. بهتون این اطمینان رو میده حافظ که اوضاع شما بهتر میشه، در کارهاتون موفق میشید و تردیدی که در حال حاضر دارید قدری بیهوده هست. به اعصابتون مسلط باشید. هر کاری که از دستتون برمیاد برای پیشرفت خودتون انجام بدید و تمام توانتون رو به کار بگیرید. فقط خواستن کافی نیست. این رو بارها و بارها حافظ در غزلیاتش تکرار کرده. این که شما یک چیزی رو فقط به صرف این که میخواید کافی نیست. برای خواستتون باید تلاش بکنید و مطمئن باشید که تلاش شما به نتیجه خواهد رسید. حافظ میگه تا 15 وعده دیگه خبری دریافت میکنی که شما رو هیجان زده میکنه و در واقع خبری هست که مدت‌ها بوده در انتظارش بودید، منتظر شنیدنش بودید. سختگیری‌های بی جهتی نداشته باشید و بدونید که تردید داشتن عامل شکست شما میشه. با تسلط داشتن به افکارتون، با مشورت کردن از افراد با تجربه میتونید مسائلی که براتون پیش اومده رو به راحتی حل بکنید. در آخرم دوستان، اگر نیت احساسی داشتید و نگران سلامتی شریک احساسیتون هستین، حافظ میگه به زودی براشون بهبودی حاصل میشه و نگران سلامتی ایشون نباشید. بدونید اوضاع خوب هست، طرف مقابل هم به یاد شما هست و اگر شریک احساسیتون، طرف مقابلتون به شما بد کرده، بدونید که اون لحظه، اون مشاجره که بین شما پیش اومده، ناراحتی و کدورت که پیش اومده، اون لحظه در اختیار خودش نبوده و الان احساس پشیمونی میکنه. بهتر شما هم سخت نگیرید، باب حرف زدن رو پیش بکشید و بدونید برای هدفهای بزرگ، عشق و دوست داشتن باید عمل بکنید. در آخر هم حافظ میگه از بگو مگو کارها درست نشده و درست نمیشه. هر چی صبورتر باشید امور زندگی بهتر و منظمتر پیش میره. پس به اعصابتون مسلط باشید و بدونید که زمان به نفع شما خواهد بود. به مرور زمان خلاقیت شما آشکارتر میشه، اعتماد به نفستون تقویت میشه و طبیعت ذاتی شما که تلاشتون، مقاومتتون و استواری شما هست، شما رو به موفقیت نزدیکتر میکنه. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم با من همراه بودید. اگر ذره این چنل به خوب شدن حال شما کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت ترین کاری که میتونید انجام بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.